سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. سلام. این سنگل زمینی که مال زرشوره. خوشگلی های کلا خوشگلی ها دیگه هم میتونی بی داستی بیاش چه میتونی بی نامشو بگو تاکسی که مثلا اینجا بسونی باره مانا آشپزی هیچ زمین اینترنت درستشه. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز، امیدوارم تا این موقع اوقات خب سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. حدود نیم ساعت پیش بیچه از بیمارستان اومدم بیرون و آزمایشات من دام و منتظرم تا آزمایش زابشون بیایم ببینم مشکل چه سردرد و کلیه دردارم تنه و هیچ. حالا بعد از ظهر بیم رفیقم زنگم زی همون شسی چه اومد تیمو کمک میشه و هدیه‌ای چه او بینندگی آلمانی سیمو فرستا و کمکشون کادو پیچه ولی نترسان به خاطر مسائلی ترشنشون برام زنگم زی گو و مشکل برخوردم یه خورده به کاری سیم پیش اومه سیمی رفتم بیرون از استان تا از رو کار کنم و ایالم هم الان سردشته. اگه ترسی حتما یه سری و ایالم بزن ببین حال شد چطوره. حالا ببینید زیان شو سنه گوسفندان همشون مال خودشون نیستن. چندها خانواده به صورت نوبتی مسئول سکونی از گوسفندان، ولی خب قیمت گوسفند داخل ایران واقعا گرونه و این با فروش اینو یک زندگی بسیار لاکسری رو سی خوشون داخل شهر درست کرد. ولی خب زندگی داخل طبیعت واقعا یک طعم و لذت دیگه ای رو داره. یه تار زلفت ویل میدست زخم قلبان وامی تو بستم وامی تو بستم وامی تو بستم تو
طوری نیست بیام داخل ازم برای با شکم بگو یه نفر خواه بیام داخل چرا دوری دیر استرس دارم با شو چه یا با شو کنم مراسم سوید باید گفتی؟ ها؟ من سن اسمه باید اسمه؟ سنتی بود دایی دایتی بود بسیرش کنی بوتیه باش نیکی بیازم نه حالا دوری نیز میترسه آی سرد همون داخلی خونه چند تا بسه چی قصایی بسه دارم چی سلام عمو خوبی؟ سلام عزیزم خوبی؟ بگو خوبی؟ سلام. فیلم اینجا هیچ و باید گفتم از آسری شده چه خبر؟ خوب؟ ایال محمدی؟ ها؟ ایال محمدی؟ ها 4 تا؟ بیشتر هم نیستی یا نیستی؟ محمدی؟ 20 تا تو قیبیه؟ ها بیرو همون بیرو؟ بیر چی و چی؟ یا دلبین یا دلسال دلوین دلسال دلسا بچه اسمه؟ تینا او؟ یسنا یس اسم قشنگی داری چی انتخاب چه اسمتونه؟ داریم دوی؟ وایسته داری چه بیرو؟ این دلوین بی؟ دلسال بیرو همون بیرو نه این ترسه بشه ببین بدونی به تو کنیم؟ بابا یه هفته رفت سرکار یه هفته آمون زنی موزه دویت کنی داریم خونه باوشه سلام یواش دستو در نکن عزیزم سوز این باشی دور امام دور همته سن اسمت عزیزم شب شب چند تا بس میمونه هسته خیلیه ها فردویت چه کالا رفت خونه بود به چند وقتی بود سوی بخش نه بیا چی؟ شدید باشی؟ بیا رو بیا مثلا وقتی شما این نزدی به دبستون دبیستون اونه بابا کرد هم مرسه هست بریم بریم مرسه نیره نیره من نمیم جردگون بگیم چه باید توی جردگون اومد میره ساعت را کرد این از این کلاس هنمی؟ شیش شش سال سال درس کنیم یا نه؟ آه
هوا چطوری بهی؟ این ماشین تستیسه بعد حساب چشی کرد تصادف که در ماشین در به کار میشه قصدش ماشین خیلی خرابی؟ دویت هم سه میرفت تا خراب خود تو وقتی میدیم دویتون؟ وقتی میدیم دویتون چی بیایی؟ وقتی میدونش در بزرگم با ایوسی بودن مادرم مخالفی و نه چکن تصادف که به کار ایگی شاق ناره که خوشحال این این بابا میدیش حتی نمیشم با هم نکشتش میرم باید سیگرتی که ناس را بشی که ما چه برگردیم الان این روی زدی این که امرسیم شوهر امرسیم همین روی اینو بودی ها کسی ما داریم همین زهری که سرم برکشته بودی ها من بزنم که شوهر ما نه وش کمد میزد نه خیلی معلوم باشن میزنیم اشکست باشن اشکست ما گفتن من بسیار شکر الان هم پاشش کرد چی بزنیم؟ نه بهتر بیش شاید اسمش شاید داریم نه؟ درستی بورتن رو بیاد؟ درستی بورتن رو بیاد؟ شاید سن تا داشتی؟ 6 تا 6 تا با 4 تا 10 تا بسی میمونه؟ میشم ممکن الان تمام بوده؟ 11 نه پنج داره میشم ممکن تمام بوده 10 تا دوی با محمد 12 کسی دیگه هم کسی؟ نه واقعا سخت 12 تا به سخت برمون الان چیزی که میچست نمیدی؟ نه پدرم میشنسی بعد با اخمال رو ساخت وسیلی سه و صبح پاش را کار جدی ها از زن نمیزه اون بستر ایران اون بودم اون ها توش داری خیلی اصلی نمیده نه چه رو در نبیم تا بیار بکنم میخشی نه؟ میخوایش دل بینا دل خود بیا باید بیا خود بکنم خیلی چی کنیش دست بند خوشگیری و دست شیری یه بس کنی؟ دوستان تا رسیدم و اینکه کارهای نظافت خونه رو واقعا نتونستم کامل انجام بدم و مشغول تمیزکاری بودم تا اینکه گوشیم زنگ خورد
و آقای اسحاقی بود ابوالفضل اومد بالا و الان هم داره کمچ خونه رو تمیز میکنه. ابا راضی و زحمتت نیستم عزیز. نزدونه ابا دمت گرم عزیزم. سلامت. تلفن تو دفترشون رو نشسته یه دقیقه داشت پیدا باشون بیاد. شسته. شوشیده دومه باز. نه کسی کو میشون داخل یا میشه داخل یا خوش کبون کسبانشو بریم. بریم یه کار بکنیم. یه نه میخوام یه سوال یاد ایران بورش تو دا باشه. بگم هم باشه. یه تیزه. بدون باشه میشم من عايز میشم صبح سوسیام یا این سنگر زمینی که مال زرشوره نه زرشو چرا بزنی خواهی بالا رگیرم بزنی خواهی از بالا رگیرم چه میشه؟ نشتا برو میگه که یا تمام میریم روسی یا تمام استفاده او می‌بینی دیگه نه اول بسام می‌چنم دیگه کدام بسام می‌چنم بذار با دروازه تو هوا بذار خواهی که نی تو خواهی به بالا سرتی میروی به بالا سرتی میروی این دست ما بکشم سش بچه هم تنیزو تریو؟ تری نه این خیلی تا اوی چند راست کنی این بگیره اینه خواهی که من خواهی جایی گرد خب دوستان واقعا اینقدر چیزی که با دستمال میابود تمیزش کنیم با آب چپ
شنو اول دیگه شنو دیگه مزیر دیگه شدی برو دونه تمیز کن اون چفده بره بگو خواه تا یکی دو اوانش بزنیم و خشکش کنیم دیگه تموم شده داره خشکش میکنه یه دستمال خواه نه خشکی بو خوش نه بی بوشیدش ها؟ بوشیدش اینه چه تیمیره بوشی خشکی رو کنه خشکش کنی؟ ها؟ شاید من لباس دارم یه لباس که در نخوره که بارش اون یه چیزی ها؟ ما بگردم یه بکنه کسی باید دستی بده نه خیلی نه میتونی بی؟ لازم بیاش چه میتونی بی؟ نامش شوردش بالا یا چنین بسوب میخواد ببینم اینو بیروست کورو؟ اونچه چنین بسوب میخواد یه برقی درست تخته ایسن ها آره تقریبا این میشه میسرش
دمجی هم از دوباره آشپزخونه رو بازم شست. اینه چه خیلی پلاستیک یا اینه چه بخوریم؟ یا خیلی تاکنو بخوریم؟ اینه نه؟ تاش mana نه کن اینم بزنم آها حالا و همین مرغ چرا بزنم حالا نمیتونم خورم چینی نیمیش سرش اینجا پویی مایتابل لسوس داری؟ نه به نظرم یه تفره بیم سریع رو بگیم Cosa con molta energia. Знаешь, вот представляешь? لا بتخلي نابي ما استترام أنا يوم ناس تبغى هم يخسروا سيجون يستوقع خم تيتنا وسو يوم الإنترنت ما تدري زجاج أنا يجي أو مش راسي كذا مثلا ما خلني راه مثلا يوم كامل بسنا شرا ير مثلا ساعات مثلا يكون دو تا روم يوم سه دو تا سینم اما تمام برام مغازه یه خورده سیب زمینی دوست می‌دارم سیب زمینی نیست هسه پیاز هست سیب زمینی هست یه دونی بس اون هیچی یکی هم دیگه بس سه تا هست بس ولی اگه تنگان نشده که چیه نه میگویم گرچه نی مزفشور یاد بدش بگرم؟ آه کشتی اینه؟ دیگه بری؟ پیازه؟
اشکال نداری. روزگار سیب زمینی هم زیاده، توشون هم زیادی دوری نیست. دیگه بس دیگه کوبیسی هم. و تاکسی که مثلا اینجا بسونی بره پیزا حساب شد. با معرفت ها آقای ابوالفضل در حال آشپزی. خودش قبلا داخل یک رستوران کار میکرد و به قول خودش یادش رفت. زرچوبه منوری؟ آها. زرچوبه و فلفل سالی و تا بزنی تایش زرچوبه این زرچوبه فلفل سیاه حقیقتش می؟ تندش کنیم ها؟ نه زیاد خون نیستم فلفل. آه. باید بهش بزنیم. نه با اون طرفی که می‌طرف دیگه که سرخ بود می‌موزه دوباره یه ریشه که سرخ بود. در حال تصویر با سوال معلمان که در مدرسه هنوز هستن. کار داریم؟ آقا قضا ما سود. یه قاشق لیمو دو قاشقش چون بیشتر نسبه بود دو تا نابی. من از اون سه تا قاشقش کنی هم بهتره.
نه مثلا دام بینیم چه بشید را باده کمی بو اصلی خشه و دست من ها که منه آشپز در سند کیفیت ساختمان ریتیل 51 یادش رفته خوراک مرغ در که پیاز و نمک و ادویه و برگی اینه و بین. آب تلفظش چند که تا نسود تی گوشی تا گوشی خیلی دارم عباله چش بزنم؟ نه گاز را بودم بودم دام کنم اگه چی شده آبدارتر بردارید یا اگه دوست ندارید موتورش کاملا خوش بشه اوکی تا این سانتی لغا تصفیه کنه این بعد این داخل پلاستیک باش پیازم زنی خب بیرونم جوابی من ندارم عجب چی بود خیلی بخوری نه بخیر آشپز با امتحان کنیم بخیر حالا بکن خوبه تا اون سفره نه این کنم اینو بخور
ما خانه آشپزیم. بگو خب ما نه آشپزیم نه هیچ. زمین اینترنت دوستشه. آره. نه واقعا نه بوش هم هستش عالی. نمیری. اون دست در نکنه. سیزن لا میدونی؟ ما نگاه اینطورش بهتره. سلامی مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو صفایی کرده باشید. ابوالفضل زحمت کشید و اومد کمک من این خونه رو تمیز کردیم و یک غذای بسیار خوشمزه هم درست کردیم و این که واقعا داشتن یک رفیق خوب نعمتیه. حالا وقتی از خونه رفیقم رفتم به خونه رفیقم و با دختراش حرف زدم، واقعا ناراحت شدم و حالا پیش خودم فکر کردم شاید بچه ها دارن زیاده روی میکنن. با خاطر همین بعد از فیلم برداری با خواهر رفیقم صحبت کردم که ببینم این ماجرا حقیقت داره یا نه، چه متاسفانه این ماجراها رو تایید کرد. و اینکه اون خونه هم که داخل زندگی می‌کردن خونه خواهر رفیقم نبود، بلکه خونه پدری رفیقم که در حال حاضر خواهر رفیقم و بچه هاش داخل زندگی میکنن. حتما دلیلشو میخواین بدونیم. بعد از درگیری طایفه‌ای که در منطقه سردشت اتفاق افتاد و 2 نفر متاسفانه کشته شدن، درگیری شدت بیشتری پیدا کرد و چندین خونه به آتش کشیده شد و خانواده قاتل برای اینکه جان خودشون و بچه هاشون در امان باشن از خانه‌های خود فرار کردن و به سایر خونه های فامیل ها، آشنایان و جاهای دیگه پناه بردن تا در امنیت باشن. یادم سال 1385 دقیقا نمیدونم چه سالی بود، ولی اون موقع من 2 یا 3 ابتدایی بودم. یک درگیری در منطقه دودرا اتفاق افتاد که در این درگیری 1 نفر کشته شد. این درگیری شدت بسیار بالایی پیدا کرد و خانواده قاتل که حدود 500 الی 600 نفر جمعیت داشتن از اون منطقه، یعنی منطقه دودرا، آواره شده و یکی از خانواده ها که جایی رو واسه رفتن نداشت حدود 7 سال کنار ما داخل یک خونه زندگی می‌کردن و با اینکه خودمونم تعداد فرزندان زیادی داشتیم به اون خانواده کمک کردیم تا یک جای امن و یک سرپناهی داشته باشن. ما خانواده ما 4 تا پسر و 2 تا خواهر بود که جمعاً میشد با پدر و مادرم میشد 8 نفر و خانواده اون خانواده که اومده بود خونه ما پناه آورده بود دقیقاً 6 7 8 9 نفر بودن که 8 به اضافه 9
میشه 17 نفر ما داخل خونه زندگی میکردیم. ولی به جرئت میتونم بگم اوقات بسیار خوشی رو با هم سپری کرده بودیم. ولی خب خدا رو شکر الان از نظر مالی و از نظر تحصیلات بسیار پیشرفت کردن و حتی یک نفر از اونا در حال خوانندگی، یک نفر دیگه در حال هنر قلمکاری یا همون مسگری هستش. الان داخل اصفهان مغازه داره. یک پسر دیگرش داخل دانشگاه مشغول به تحصیله. دختر کوچیکشون داخل دانشگاه مشغول به تحصیله که واقعا براشون خوشحالم. ولی خب این اتفاق برای همه خانواده ها نیفتاد و خانواده هایی بودن که بر اثر آواره شدن زندگی اونها از هم پاشید. به خاطر اینکه هرچه داشتن و مال چطور بگم ثروت داشتن در منطقه دود را رها کردن و فقط با لباس هایی که پوشیده بودن تونستن به سردش یا لردگون بیان. ولی خب حدود 90% از اونها پیشرفت آنچنانی نداشتن. واقعا دوست دارم دیگه این درگیری ها در هیچ منطقه‌ای صورت نگیره، به خصوص در منطقه عشایری، که وقتی این درگیری ها رخ بده حدود چندین نفر، 100 الی 200 نفر یا بیشتر یا 1000 نفر درگیر این قضیه میشن. آسیبی که به این کودکان وارد میشه از لحاظ ذهنی و از لحاظ جسمی واقعا باور نکردنی هستش. حالا بعضی چیزها هم هست که خواهر رفیقم به من گفت، ولی خب من اجازه ندارم درباره اونها صحبت کنم چون چیزای بسیار شخصی بودن و چیزایی رو تونستم بگم که حالا اجازهش رو از اون خانم گرفته بودم. اون خانم هم حالا به این دلیل نیومد جلوی دوربین چون واقعا خجالت میکشید و دوست نداشت چهره خودشو نشون عموم بده و من به این نظر و این عقیده احترام گذاشتم و اصلا اصراری نکردم. حالا چیزی دیگه هم هستش، اینو که اکثر مردها داخل این درگیری ها تا چندین ماه داخل کوهستان آواره هستن و واقعا توی این هوای سرد مشکل زندگی کردن. حتما قبلا هم دلیل این درگیری ها رو گفتم که بر اثر دلیل های بی اهمیت این درگیری ها رخ میده و عواقب این درگیری ها واقعا جبران ناپذیر هستش. خب دوستان برسیم به سوالات شما. هر مدرسه می تواند بنا به صلاح دید خود تاریخ تعطیلات را تغییر دهد. خیر، تعطیلات در مدارس از طریق آموزش پرورش اعلام میشه و هیچ مدرسه این حق رو نداره که تعطیلات رو تغییر ده. چرا پرچم کشور شما تغییر شد؟ آیا قبلا یک شیر روی آن بود؟ بعد از انقلاب جمهوری اسلامی ایران که در سال 1357 شکل گرفت و به واسطه این انقلاب محمد رضا شاه پهلوی
حکومت رو واگذار کرد، آیت الله خمینی و مشاورانش چون حکومت تغییر کرده بود تصمیم گرفتن که پرچم ایران رو عوض کنن. اول تصمیم داشتن که حتی رنگ‌های پرچم رو نیز تغییر بدن، ولی خب کسانی بودن که مشورت‌های درست دادن به این آقایون و رنگ‌های پرچم رو تغییر ندادن و فقط اون آرم وسط پرچم که قبلا شیر بود رو تغییر دادن و الان یک کلمه به صورت الله نوشته شده استش که به شکل گل لاله هست و دور پرچم از کلمه الله اکبر نوشته شده. بعد از هر حکومتی تغییر پرچم انکارپذیر نیست و این تاریخ این رو ثابت کرده که هر حکومت پرچم مخصوص خودش رو داره. چرا عروس‌ها دقیقاً در روز عروسی چهره بسیار جدی و غمگین از خود نشان می‌دهند؟ اولین دلیلش خب اینه که دخترها خجالت میکشن و دومین دلیلش هم اینه که این کار رو انجام میدن در روز عروسی، غمگین میگیرن، خودشون رو گریه میکنن تا مردم فکر نکنن از اینکه از خونه پدرش میخواد بره بیرون خوشحاله و فکر نکنن حتما داخل خونه پدری اذیت میشده و سختی زیادی رو تحمل کرده و الان به خاطر این عروسی آزاد هستش و به یک زندگی نرمال رسیده. نوشته امرون پرسیدم تو ایران سیاه‌پوست هست؟ بله، تو ایران سیاه‌پوست هم وجود داره و اکثرا داخل استانهای جنوبی ایران مثل بوشهر، مثل بندرعباس زندگی میکنن. خب تمامی کانال های اشایری در آمریکا، انگلیس، امارات، ترکیه و سایر کشورها ثبت شده است. یعنی مالک این کانال ها نیستن و بر همین اساس خود اشایر هم درآمد بالایی ندارن. دوست عزیز، این به این شکل نیست که شما دارید میگید و قضیه کلا فرق داره. درآمدزایی داخل ایران از طریق یوتیوب امکان پذیر نیست و باید لوکیشن کانال خودت رو کشور دیگه ای انتخاب کنی تا بتونی این تحریم رو یه جورایی دور بزنی. مثلا لوکیشن کانال خود من روی کشور انگلستان هستش و به این معنی نیست که یک نفر دیگه صاحب این کانال باشه، ولی خب کسانی هستن که درآمد کانال رو نقد میکنن و چه خارج از کشور زندگی میکنن و برای نقد کردن این درآمد کانال ها حدود 15% از درآمد کانال رو دریافت میکنن. چه مقداری از این درآمد 15% برای مالیات لحاظ میشه و بقیه برای خود شخص. خب جناب عمران از کشور مراکش چه چیزی میدانید؟ واقعا چیز زیادی درباره کشور مراکش نمیدونم، ولی خب میدونم در قاره آفریقا هست و
اینکه در جام جهانی گذشته یکی از شگفتی‌های جام جهانی بود و تونست تیم‌های قدرتمندی رو از دور مسابقات حذف کنه و فکر کنم زبان اونها زبان عربی باشه. اینجا خونه شماست یا مستأجر هستی؟ نه، من اینجا مستأجرم و خونه از خودم ندارم. با 1 یورو چند گوجه فرنگی می توانم خریداری کنم؟ خب با 1 یورو حدود 2 کیلو میتونی گوجه فرنگی خوب و با کیفیت خریداری کنی. میخواهم بدانم آیا در ایران جایز است در مورد جادوگریش صحبت شود؟ خب جادوگری و جادو کردن در ایران ممنوع هستش و کسانی که این کار رو انجام میدن از طرف قانون مجازات میشن، چون تعداد بسیار زیادی از کسانی که خودشون رو جادوگر معرفی کردن کلاهبردارانی هستن که فقط سعی دارن پولهای مردم رو بگیرن و بعد از اینکه پولها رو دریافت کردن دیگه خبری از اونها پیدا نمیشه. اگر ماشین ندارید شما و معلومات چگونه حمل و نقل میکنید؟ فعلا که خدا رو شکر تونستیم که با همین ماشین خودم تا این حدود 4 ماه که از سال تحصیلی میگذره رو رفت آمد کنیم به مدرسه، هرچند که رفیقم آقای ابوالفضل هم موقعی که ماشینش سالم بود این کار رو هم انجام میداد. چرا یوتیوب در تعطیلات پول کمتری پرداخت می کند؟ با خاطر اینکه حالا اسپانسرهای کمتری واسه تبلیغ پیدا میشه و این یک بحث تخصصی هستش و نمیتونم به صورت دقیق پاسخ بدم. آیا شما مردمی در مرزهای عراق هستید؟ فارسی صحبت میکنید یا کردی؟ خب خیر، ما در مرز عراق نیستیم و چندین استان با بین استان ما و استان و کشور عراق فاصله داره و زبان رسمی کشور من زبان فارسی هستش، ولی خب زبان محلی در منطقه ما در استان ما زبان لوری هست. پردرآمدترین شغل در ایران چیست؟ هر وقت این سوال رو من مواجه میشم فکر و ذهنم میره پیش کسانی که سیاستمدار هستن و از طریق سیاست حالا پولهای بسیار جزافی رو برداشتن و فرار کردن. ولی خب اگر سیاستمدارا رو بذاریم کنار و اونها رو لحاظ نکنیم شاید ساخت و ساز خانه و فروش اونها یکی از پردرآمدترین شغل‌های داخل ایران هست و بعد از اون شاید تجارت از کشورهای خارجی مثل کشور چین.
دوستان امیدوارم حالا واقعا نتیجه نمیتونم بیشتر از این به سوالات شما پاسخ بدم، ولی خب سعی میکنم در ویدیوی بعدی به سوالات بیشتری پاسخ بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.